پسر دختر کلیدو توی ماکت یه خونه میذارن و میچرخوننش و ناگهان چراغای خونه روشن میشن. اونا میتونن از بالا داداش پسر رو ببینن که داره با هدفونش آهنگ گوش میده. پسر میره توی خونه و از دختر میخواد که یه چیز کوچیک بذاره توی خونه. دختر پاستیل میبره و میذاره توی خونه و پسر میبینه که یه پاستیل خرسی بزرگ توی اتاقش ظاهر شده. برای اینکه مطمئن بشه که آیا هر کاری میکنه توی دنیای واقعی هم اتفاق میفته، اون تخت اتاقش رو برمیداره و اتفاقی میشکوندش. وقتی که پسر برمیگرده توی اتاقش میبینه که تخت اتاقش شکسته و پشماش میریزه. بعدا وقتی که پسر توی خونه وقت میگذرونه، ناگهان یه عنکبوت کوچیک بدون اینکه دختر متوجه بشه از شیشه پنجره ماکت وارد خونه میشه. چند لحظه بعد پسر میخواد از اتاقش بیاد بیرون که میبینه در اتاق باز نمیشه. اون کمربند هرکول رو دور کمرش میبنده و در رو زوری باز میکنه. چیزی که میبینه واقعا میترسوندش، چون که کل خونه پر شده از تار عنکبوت. اون داداشش رو صدا میزنن، دو تایی میرن ببینن که چرا خونه اینطوری شده، که ناگهان یه عنکبوت غول‌پیکر رو میبینن که افتاده دنبالشون و میخواد بخورهشون.